چرا میگیم استنلی خاصه؟ مهمترین نکتهش اینه که از 2 تا محفظه تشکیل شده و هیچ پلاستیکی توش استفاده نشده. 25 ساعت جوش نگه میداره، 27 ساعت خنک نگه میداره و 5 روز هم براتون یخ نگه میداره. این برند به قدری به محصولات خودش مطمئن هستش که تمام محصولاتش رو وارانتی مادام العمر کرده.